بیا بشین به پای حرفام که درد توصیف میشه توی شعرام. میخوام بگم از خط فقر الان که آمارش رد شده دیگه از مرزا. حتی کسی نمیترسه از ترساش، کسی دردش نمیگیره از درداش. ببینی زندگی چی کار کرد با ماها که امتحان گرفته شروع شده دیگه درساش. پس به هم بگو از شمشیر و جلال، بحث خط فرق که هست تو دربار. از به گوش رسیدن صدای تیربار که میرسه صداش به گوشم هر دفعه 100 بار. آرزو و چال میشن توی تابوت، خودم آتیش دلم بار بارود. فقط منتظر یه جرقه هستم تا که دنیا روی سرم بشه نابود. سرم درد میکنش نیست سربند، ژلوفنم نبود برا مرهم. این دفعه گلوله ها همشون سردن، دیگه نمیگیره کسی اشکی رو گردن. پدر امیدوار میزنه بیرون از خونه، ولی من میدونم که چقدر دلش خونه. واسه شادی خونه باده هر کاری میکن، چون نمیخواد که اونا رو برنجونه. و بذار بگم من به تو از اون مادری، واسه شادی بچه هاش میکرد کارگری. با خوشا به حال پدر و مادری که گفتن تو این جاده هموار بهتر بیراه نریم. من کیم؟ کیم؟ له شده زیر بار مسئولیت و کم شده طاقتش، سبک شده عادتش. بهش میگم واند برو جلو، هرچی هم درد داره بده تو، داد نکش. کنار بنز حاجی بوده اشتباه چی میپرسه ولی دیگه جوابی نداره. یه تناب انگار دور گردنه، تکون نمیخوره انگار دیگه هوایی نباشه. سخته منم بهش حق میدم، اونایی که رسیدن به ته خط دیدن. اگه زندگی ضربه فنی کرد منم باشم سری رد میدم. پس میبافه دروغ برا زن و بچه، چی بگه جیبم خالیه. چی شد اون مرد صاف و ساده، این همه درد بگو توی سینه جا میشه؟ نه ایستاده به انتظار روز خوب، شانس بیاره تهش پیدا نشه توی جوب. میشه توپ اگه پول خوب باشه، غیر خودش همه چی رو دوست داره. خط پایان یا خط فقر تنها همراهشه، دست حق حتی با خدا هم کرد قهر. اینه حقیقت زمونه تلخ من، اینه حقیقت زمونه تلخ من، حقیقت زمونه تلخ من.